تقصیر دلم نیست، تماشای تو زیباست. اگر دل منم نخواد تو رو تماشا بکنه، اون قدر زیبایی که دل من نمیتونه از تو رو بر بگرداند. تقصیر دلم نیست، تماشای تو زیباست. الحمدلله رب العالمین. اون رب العالمین، کلمه رب در لغت عرب به 4 معنی می آید. معنی اول به معنی مربی و مصلح برای هر چیزی. پروردگار. الرب